شارژ گلاوز میکنن همون موقع یوور هم اول شروع شد میرن تو تک داون تموم چیکار کرد کارش کرد وای من منتظر بودم حاجی برگشتیم با مسابقات شب نبرد شبای نوستالژی که شبای خیلی وقت پیش توی افغانستان اجرا میشد و چه هیجاناتی رو به همراه داشت اومدیم با زکی اسکراپ لزود به هندرش فشار بود ولی فشارم اومد در وقت زکی اسکراپر یکی از خفن ترین فایترهای توی شب نبرد بود که هم وزن وایدولا نجم بود که اگه سبک مسابقه شما خیلی دوست داشتم حالت نشسته یه کشتی بازی بود و جز اولین آره. بود و جز اولین فایترهایی بود که ما بهش ریاکت کردیم و عاشق مبارزه آزاد شدیم و یه فایتی هم داشت با واحد نجند که 4 5 روند طول کشید خیلی یادتون حالت زمینی و اینا کشتیم دوست دارم اینا همه این ویدیو رو یه بار دیگه اگه دوست داشتیم به ویدیو قدیمی دوباره ریاکت بریم بچا تو کامنت ها بنویسین به مسابقات قبلی دلمو تنگ شده مخصوصا شب نبرد آره و این فایت هم که توی فکر کنم توی دومین مسابقات شب نبرد بود یعنی جز اولین فایت ها بوده بریم که ببینیم زکی اسکراپر چیکار کرد تو ممنون میشم برای حمایت ما دکمه لایکی که اون پایینه رو بزن کامنت انگلیسی بذار برای اینکه سابتون نریزه و دکمه زنگوله هم بزنید برای اینکه وقتی ویدیو جدید گذاشتیم متوجه بشید برو که رفتیم یو زکی اسکراپر با طرفدارا طرفدارا ببینیم که استرس توی صورتشون واقع شده زکی الان در خارج کشور خود زکی رو داریم میبینیم که اصلا هیچ اهمیت تبلیغ اومد بچه ببین اصلا اون فضای شب نبرد دیگه چیزی بوده ببینید مردم افغانستان اونجا بودن تشویق میکردن آره. اصلا فضای خیلی کولتر و بهتر اینم هم تقریبا تو همون مایه هاست شب نبرد اینم هم شب دیگه توش هم دارن نبرد اتفاق منم راجع به همین صحبت دارم میکنم میریم که داشته باشیم یه حریف داره که فکر کنم از هندوستانه داره این حالا کجاست اندروجید ملاگر از کشور هندوستان اندرو تیت اندرجید موش هم مثل من بسته سیک هم از فکر کنم موشو اینجوری مندم ریافش میخوره اینجوری هم میکنه یکم اینجوری هم میکنه ببینم دیو. این گوینده بچه الان کجاست اینا همه رفتن زکی اسکراپر خیلی از افغانستان همه اینا رفتن آره نمودم اون توی هم تبلیغ میام زکی اسکراپر جو جو برید سراغ بازی ببینیم آیا اون حریف هندی انقدر که اینجوری رجز خون مثل چیز خودشو زد آیا توی کیج هم اینجوری هست یا نه اوه زکی که از آن قاطیه قیافش خیلی آشناست خیلی باحاله کوله شخصیت خیلی باحالی هم داره من ویدیوهای چیزشو دیدم کنفرانسش دیدم خیلی باحال تاچ گلاوز میکنن همون موقع یوور هم اول شروع شد میرن تو تک داون تموم چیکار کرد کارش کرد وای من منتظر بودم حاجی زنگو بشنن قاطی کرده بگیرش بگیرش موهای رو باز شده خدا داور بگیرش حاجی ترکون خیلی خفنه ترکون تمومه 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 خیلی استقامت نشد تمومه الان اگه تمومه تغییر شده وای داور بگیر داور بگیر موهاش باز شد حاجی پانچا رو نگاه کن رحم نکرد این فایت ها همون اول گرفته موش باز شد موش باز شد موش خیلی وقت باز شده وای بگیرش بگیرش دیگه این بعد تسلیم شه الان بابا اون بعد دوباره متوقف کنه هنوز ناکاوت نشده که بخواد متوقف بابا دیگه داره له میشه دیگه ناکاوت چه نشد دیگه من هر کی بود ناکاوت میشه ناکاوت یعنی که بیهوش میدونم بیهوش نیست الان گفت بیهوشی بیداره ولی چش بازه دوباره فکران چیز نشده میذاره یعنی باورش نمیشه فکر کنه اول فایتی که محک میزنه آره فکر کنم اکثر فایتای دیگه هنوز اتفاق نمیافته آره الان کلی اتفاق افتاد خیلی بد زد یعنی اصلا شروع همیشه بعد شروع اون کسی که استال میزنه خفن باشه خیلی آتیشی بود آره تزر بود فرق. آتیشی واقعا زد یعنی میبینیم اینجا هنوز پانچ داره میزنه دم یارو گرم هاجی دم یارو هنی اوه این الوای که میاد من احساس میکنم فک یارو داره دکوراسیون هر زاویه یارو تقلا کنه فایده ای نداره داره فقط پانچ میخوره اوه خیلی بد نشسته روش خیلی بد نشسته روش میبینی پا رو انداخته زیر کمر یارو وای آره سبک مبارزه‌شو خیلی دوست دارم یارو له کرد خیلی پر انرژی اومد تو نزار پاشه نزار پاشه واقعا خوب جای قفلش کرده ببینی میتونه داور دمه یارو گرد اونی که کرد همون اول کار اینجوری اینجوری میکرد ولی دمش گرم تا اینجا تموم آورده و زخمی آره. شده وای ابرو همه جاش ببینیم چی کار داره میکنه همینجوری البو ببینیم سر انجام این زکم خسته شده زره انقدر پانچ زد یارو سه وایساد خسته شد بازی میفته دست حریف زکی یا نه یا همینجوری پیش میره تا زمانی که زکی
دستش به در اومد در اومد نه این دیگه بیرون داغوش این دیگه بلند هم شد این اتفاق راند هم تموم شد انگیزش از دست داده واقعا خیلی خفن استار زد راندو و یه پانچ هم نخورد یعنی تموم تک دامو که ضربه ای نخورد از اون طرف داره میزنه و حریف داره دفاع میکنه البو یه البو دیگه البو بارون پانچ بارون بازم استقامت خیلی بالایی داشت دقیقا البوهاش هم که وقتی میزنه این کاتره یعنی یعنی هم اگه پانچ نخوره البوی میخوره البوه اینجوری دو منظوره میزنه حتی اگه مویتای کار بود میبرید مویتای البوهایی که میزنن خیلی چیزه مثلا البوهایی که تو چیز ام ام ای میزنن تا این حد میاد ولی مویتای میدم یارو دستش خیلی میچرخه خفه شو بابا کی تموم میشه این فایت کی زجر این فایتر هندی تموم میشه داره تموم میشه آخراشه داره همون جوری میزنه وای دیگه داره همون جوری میزنه و تموم تموم شد و اینجا شاکیه فایتر هندی رو میبینیم که شاکیه شاکی از چی داداش یه ذره دیگه ادامه پیدا میکرد تموم بود زکیو میبینیم که فقط با کمی عرق اومد توی رینگ و حریف هندی ناراضیه با اینکه انقدر زخمی شده آسیب دیده از سمت دماغ و ناراضیه خیلی فایت ظالمانه بود واقعا ظالمانه بود و حریف هندی فقط داشت دووم می آورد یعنی تنها کاری که تو این فایت کرد دووم بود و آخرش هم که دیدی داور نمیتونه دیگه از این حد بذاره اصلا یکی میذاشتن در حدش باشه بتونه هر حدی بزنه این سازمان ها مثلا تو فلان مثلا بمبئی هند یه فایتر میفرستن میاد تو سازمان مثلا افغانستان در هم هموزن هم بلخن پیروزی هایی اول میدید ببینید چند تا پیروزی داشته اصلا خب اونقدر پروفشنال نیست شک نکن اونقدر نیست ولی خب آره. زکی هم خب خلاصه خیلی آره زده آجی زکی دقیقا این حرکتی که الان زکی زد مثلا زکی با واید نژند دیدید چه مسابقه آره خیلی نفسگیر بود مثلا این حرکتی که الان اینجوری آخر زد آخرا نژند برد آره این حرکتی که الان زکی نشست روی صورت اینجوری زد دقیقا حرکتی بود که واید نژند رو وحید آشوری زد آره. که ناکاوتش کرد نشست رو شکمش و این پانچو زد عجب ولی بچه این یکی از خفن‌ترین فایت های تاریخ میشه بگیم آره. فایت زکی و واحد و نژند حتی چقدر... واحد و سمی هم هست واحد و سمی هم خیلی نفسگیر بود که خیلی هم میگن حق سمی خورده شد آره. فایت خیلی هم میگن اینو آره. میگن خیلی هم میگن ولی خب مهم اینه که دوبار صورتاشون رو دیدی چی شده بود اصلا پاره پوره شده بودن خیلی فایت های نفسگیری بوده و برعکس این فایت که اصلا تموم کننده بود یکی از بهترین فایتایی بود که تو چنل لذت برده باشید ممنون شما که ویدیو رو لایک کنید و برید این ویدیو رو هم ببینید که ریاکشن رفتیم به آخرین فایت واید و نژند اون فایت یک فایت خفنه توی سازمان یه سازمان خفن توی آلمانه برای اولین بار واید مسابقه دادن قرار اتفاقات جدیدی بیفته برای واید و نژند خیلی منتظرشیم بریم تا ویدیوی بعدی بدرود.